همیشه برای هر کسی که کیک درست میکنه این سوال وجود داشته که برای هر کیک چقدر خامه میخوام برای فیلینگ کردنش و چقدر خامه میخوام برای کاور کردنش. مثلا که یه 15 سانت چقدر خامه میخواد؟ اصلا فرمول خاصی داره؟ سلام، من پرکک هستم. خیلی خوش اومدین با یک ویدیو دیگه با من. قرار داخل این ویدیو فرمول اصلی میزان خامه هر کیک رو بهتون بگم. با دونستن این فرمول دیگه هیچ موقع سر درست کردن کیکات خامه کم نمیاری، یا وقتی هم بیاری کیک درست میکنی خامه اضافه نمیاری که از دغدغه‌های همه است که خب خامه‌های اضافه‌مو چیکار کنم، یا واسطگار خامه کم آوردم، خیلی دارم اذیت، دوباره بعد خامه فرم بدم. من داخل این ویدیو تمامی این مشکلاتتون رو حل میکنم. فقط قبل از اینکه بریم ویدیو رو ببینین صفحه ما رو سابسکرایب کنیم و همچنین این ویدیو رو هم لایک کنید. بزن بریم. خب بچه‌ها بریم سراغ این که بهتون بگم که هر کیک چقدر خامه میخواد، چه برای فیلینگ چه برای خامه کشی. بچه‌ها فرمولش به این شکله که شما میان اول قطر کیکتون رو مد نظر میگیرین. یعنی چی؟ مثلا من قطر کیک یعنی هم سایز 13 18 15 قطر قالب کیکتون. مثلا ما میگیریم قطر قالبی که شما میخواین در نظر بگیرین 18 سانت، درسته؟ حالا تو این کیک 18 سانت شما میخواین چند لایه فیلینگ بزنید، چند لایه کیک نه، چند لایه خامه و مغز و فلان اون رو میخواید داخلش استفاده کنید. خب درسته؟ معمول کیکا 3 لایه فیلینگ دیگه. شما یه کیک بخواید درست کنید تقریبا 3 لایه فیلینگ رو داره. من میام حساب میکنم، میگم قطر قالب من 18 سانت 3 لایه فیلینگ میخوام. من میام اون عدد 18 که قطر قالبم هست رو یه دونه صفر میذارم جلوش. حالا این میتونه هر عددی باشه ها، قطر قالب 20 15 13 10 25 هر چی که هست شما موظفی یه دونه صفر بذاری جلوش. مثلا الان عدد 18 رو داریم، شما یه دونه صفر میذاری جلوش میشه 180. شما این عدد 180 رو ضرب در تعداد لایه های فیلینگت میکنی. مثلا ضرب در 3 میکنی، درسته؟ ببین دقیقا براتون اینجا نوشتم قطر کیک به علاوه تعداد لایه های فیلینگ میشه میزان خامه که شما میخواید استفاده کنی. در میاد 540 گرم. این 540 یا 550 گرم وزن خامه وزنی که شما برای فیلینگ کردن این کیک نیاز داریم. حالا معمولا یه 50 گرم شما بیشتر بزنین، برای آسترکشیتون هم حالا مثلا خامه ممکنه کم بیاد. شما مثلا به جای 540 گرم شما مثلا کلا 600 گرم خامه بردارین، درسته؟ شما تقریبا 600 گرم خامه برای فیلینگ و آسترکشی یکی که تو نیاز دارید. خب قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینین، اگر تو فرمدهی خامه مشکل دارید من براتون یه ویدیو آماده کردم که بهتون یاد میدم چجوری خامه‌تون رو این اسنک سفت کنید. لینکش این بالا براتون میذارم، روی لینک ضرب بزنید و اون آموزش رو هم کامل ببینید. حالا این پرسی برای خامه کشی چقدره؟ بچه برای خامه کشی هم دقیقاً همین اندازه، یعنی شما هر چقدر خامه که برای فیلینگ برمی‌داری همون اندازه هم برای کاور برمی‌دارید. چه بسا کاور 50 تا 100 گرم هم کمتر خامه میخواد. دیگه شما برای خامه کشی کردن این 50 گرم رو هم خطش میزنید و اصلا استفادهش نمی‌کنید. شما کلا هم 550 گرم خامه رو برای خامه کشی قطر کیک 118 سانت استفاده می‌کنید. حالا میخواد قطر کیکتون 15 باشه، دقیقاً همین کارو می‌کنیم. 15 رو یه دونه صفر میذاری جلوش میشه 150 ضرب در تعداد لایه‌ات که مثلا حالا 3 لایه 4 لایه فلان اینو ضرب در 3 می‌کنی و میزانی که در عددی که در میاد میشه میزان خامه شما برای فیلینگتون. برای 50 گرم هم بیشتر میذاریم برای آسترکشیتون. این از میزان خامه برای فیلینگ و همچنین برای خامه کشی کیکتون. امیدوارم این آموزش براتون خیلی کاربردی بوده باشه. اگر میخواید یه قنات حرفه‌ای بشین حتما صفحه ما رو سابسکرایب کنین تا از آموزش‌های بعدی ما جا نمونید.